سلام دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. من برگشتم با یک درس دیگه از کتاب 4000 لغت. امروز درس 13 رو میخوایم کار کنیم، پارت اولش رو. خب 10 لغت اول رو قراره از درس 13 امروز با هم دیگه کار کنیم و واژه اول ما لغت خیلی ساده ای هستش، accounting. همون رشته حسابداری میشه. Accounting. مثلا he attended Cleveland State University where he earned a degree in accounting. یعنی رفت دانشگاه کلیولند و مدرک حسابداری رو گرفت. Accounting و earn رو دقت کنین. برای گرفتن مدرک و اینها. Earned a degree in accounting. یا مثلا he works for an accounting firm. یعنی برای یک شرکت حسابداری کار میکنه. پس accounting میشه رشته حسابداری. واژه دوم ما یه واژه‌ای هستش که خیلی زیاد استفاده میشه، لغت appeal. ببینید appear ظاهر شدن، اگه یادتون باشه آرش رو بردارین یه ال بذارین و به همون شکل هم تلفظ میشه appeal. دو تا معنی اصلی داره بچه ها appeal. یکیش درخواست هست، درخواست، مثلا عاجزانه یک نفر درخواست میکنه، یا درخواست کردن، هر دوتاش درسته. مثلا ما میگیم appeal for. یه مثال میزنم. The police have issued a new appeal for information. بچه issue an appeal یعنی درخواست کردن. اوکی. پس issue an appeal. حالا اینجا ما داریم the police have issued a new appeal for information. یعنی پلیس درخواست جدیدی صادر کرده برای اطلاعات بیشتر، حالا در مورد اون مجرم. ما یک appeal to داریم. appeal to مثلا all the organizations involved have sent urgent appeals to the government asking for extra funding. حالا ببینید have sent urgent فوری، appeal درخواست فوری رو ارسال کردن به کی؟ to the government. پس ما وقتی از یکی درخواست میکنیم اون appealمون رو، اون درخواستمون رو برای شخص میفرستیم. اوکی؟ و میتونیم از send استفاده کنیم. send حالا urgent appeals to. خب واژه بعد، مثال بعدی ما the girl's family have made a public appeal for help to try and catch her killer. خب have made a public appeal یعنی درخواست از عموم افراد، از عموم مردم درخواست کردن که اون قاتل دخترشون رو پیدا کنن. یه جا هست ما میگیم appeal to somebody to do something، یعنی از کسی درخواست کنیم که کاری انجام بده. مثلا appeal to the army to not use too much force، یعنی از ارتش بخوایم که در واقع خیلی از قدرتش استفاده نکنه. an appeal to the army to not use too much force. یک معنی داره appeal به معنای جذاب، یه ویژگی که در واقع دیگران رو جذب میکنه در یک فرد. اوکی؟ اون جذابیتش. مثلا what is the particular appeal of this island؟ آقا جذابیت خاص این جزیره چیه؟ هست اینجا به عنوان به عنوان اسم هست. اوکی؟ یا مثلا میگیم the program has a very wide appeal. وقتی میگیم wide appeal یعنی برای همه افراد، برای اکثر افراد جذاب بوده، جذابیت داشته. پس از have یا has استفاده میکنیم. has a very wide appeal. یه جا میگیم appeal for. مثلا the film has great appeal for young audiences. یعنی اون فیلم جذابیت زیادی برای جوونا داره. young audience. alright؟ پس اینجا دوباره میگیم has great appeal for. وقتی داریم برای گروهی صحبت میکنیم که جذابیتی برای اونها داره. یه جا میگیم appeal to که با همون معنی جذابیت. مثلا the program appeals to young children. حالا اینجا به عنوان فعل ما داریم استفاده کنیم، براشون جذابه. یه جا میگیم has یا have مثلا appeal، ولی اینجا ما داریم میگیم appeals to مثلا young children، یعنی براشون جذابه.
Alright. اینجا به عنوان فعل استفاده شده. The idea of working abroad really appeals to me. یعنی خیلی برای من جذابه. Alright. پس اینجا به عنوان فعل استفاده شده و بعدش to میاد. Appeals to me. It really appeals to me. یعنی خیلی برام جذابه. خب واژه سوم ما لغت assume. فرض کردن. assume. خب بریم چند تا جمله با هم دیگه کار کنیم. یه جا ما میگیم assume that. فرض کردن. مثلا I didn't see your car so I assumed you'd gone out. اینجا میتونیم that رو هم حذف کنیم. یعنی فرض کردم، اینجور فکر کردم که تو مثلا رفتی بیرون، ماشینت رو ندیدم. یه جا میگیم it is یا it seems reasonable to assume that. It is یا it seems reasonable to assume that. مثلا it seems reasonable to assume that the book was written around 70 AD. It seems reasonable to assume. یعنی یک سری شواهد و مدارک دارین و میگین خب اینطور میشه فرض کرد، یعنی اگه اینجوری فرض کنیم اشتباه نیست، به بیراهه نرفتیم. It seems reasonable یا it is reasonable to assume that. یه مثال دیگه میزنم. I think we can safely assume that interest rates will go up again soon. بچه وقتی میگیم we can یا I can safely assume یعنی چی؟ یعنی تا حد خیلی زیادی مطمئنم. اینجا مثلا میگیم I'm almost certain، یعنی تا حد خیلی زیادی مطمئنم یا مطمئنیم که مثلا نرخ بهره در سال آینده میره بالا یا قیمت دلار افزایش پیدا میکنه. وقتی شواهد و مدارک وجود داره و به شما این رو اثبات میکنه و شما تا حد خیلی خیلی زیادی، نه قطعاً ولی تا حد خیلی زیادی mطمئنین، اون موقع میگین I can safely یا we can safely assume that. خب یه عبارت داریم let us یا let's assume that. این یعنی چی؟ یعنی دارین در مورد یک چیزی فکر میکنین و یک شرایطی و عواقبش رو هم دارین در نظر میگیرین که خب این اتفاق ممکنه بیفته. حالا اگه تو جمله مثال بزنم راحت در متوجه میشین. Let us assume for a moment that we could indeed fire her, should we? خب دارین در مورد یک شرایطی صحبت میکنین که فلانی رو اخراج کنین. اوکی؟ و عواقبش رو هم دارین در نظر میگیرین. توی این شرایط میگین let's assume. حالا اینجور در نظر بگیریم که میتونیم اخراجش هم کنیم اوکی؟ پس این رو در نظر بگیریم که این آپشن رو هم داریم. و توی این شرایط استفاده میشه که ما داریم در مورد شرایط فکر کنیم و عواقبش رو هم داریم در نظر میگیریم و میخوایم به یک نتیجه گیری برسیم. Let us assume for a moment that we could indeed fire her, should we? مثال دیگه. When it got to midnight and Paul was still not back. وقتی نیمه شب شده بود و پال هنوز برنگشته بود. I began to assume the worst. یعنی چی؟ یعنی بدترین چیزا به ذهنم رسید. وقتی میگین I assumed the worst یعنی فکرم به 1000 تا جای بد رفت، به 1000 چیز بد رفت. تو فارسی هم میگیم فکرم 1000 تا اتفاق بد تو ذهنم افتاد. Okay? I assume the worst. Alright. واژه بعدی ما لغت borrow یعنی قرض گرفتن. با lend اشتباه نکنیم بچه. lend یعنی قرض دادن، borrow یعنی قرض گرفتن. خب مثلا can I borrow your pen for a minute؟ یعنی یه دقیقه میتونم خودکارت رو ازت قرض بگیرم. یه جا بگیم borrow something from somebody. borrow something from somebody یعنی یک چیزی رو از کسی قرض بگیریم. مثلا you're allowed to borrow from the library at a time. You're allowed to borrow 6 books from the library at a time. یعنی توی هر دفعه میتونی این اجازه رو داری که 6 تا کتاب رو از کتابخونه قرض بگیری. They borrowed heavily from the bank to start their new business. وقتی میگیم they borrowed heavily یعنی خیلی هزینه، پول خیلی زیادی رو از بانک گرفتن، وام در واقع گرفتن. این borrow heavily from the bank یعنی وام خیلی سنگینی گرفتن. borrow بچه ها میتونه به معنای کپی هم باشه. یعنی چی؟ یعنی ایده، لغات، طرز فکر یک نفر رو کپی کنیم. اوکی، این میشه borrow.
پس اینجا به معنی قرض گرفتن نیست که مثلا وقتی شما بذار مثالشو بزنم که اینجا مثلا میگیم borrow something from somebody یا something. مثلا میگیم I borrowed my ideas from Eliot's famous poem The Wasteland. یعنی من ایده هام رو از شعر سرزمین هرز تی.اس. الیوت کپی کردم. اینجا نمیتونیم بگیم قرض کردم، گرفتم ایدمو ازش. پس اینجا میتونیم borrow رو استفاده کنیم وقتی فکر، ایده یا نظر یا لغات یک فرد رو کپی میکنیم، از borrow میتونیم استفاده کنیم. واژه بعدی ما دوستان client هست. client یعنی مشتری، به معنی customer هستش. client. یک چند تا میخوام کالوکیشن باهاتون در مورد client کار کنم، ولی اول یه مثال بزنم. A meeting with an important client یعنی یک جلسه با یه مشتری خیلی مهم. خب ما یه جا میگیم a major client. A major client یعنی چی؟ یعنی مشتری که خیلی برای ما مهمه. مثلا some of our major clients have not taken the news of the merger well. Some of our major یعنی یک سری از مشتریای اصلیمون این خبر رو دریافت نکردن. یه جا میگیم a potential or یا a prospective client. potential یعنی بالقوه. یعنی چی؟ یعنی مشتری که میتونه مشتری باشه، یعنی هنوز مشتری ما نیست ولی این توانایی هستش که مخشو بزنیم و تبدیل به مشتری کنیم. پس perspective میشه مربوط به آینده، مشتری آتی، مشتری آیندهمون. پس همچنان در حال حاضر مشتری ما نیستش. پس میگیم potential یا prospective client. مثلا make sure potential clients know about all of your services. All of your services. حالا الان مشتری که الان داریم چی میشه؟ میشه an existing client یعنی مشتری که الان هست، شما دارین این مشتری رو. We are very keen to keep our existing clients happy. We are very keen خیلی خوشحالیم، خیلی دوست داریم که مشتری های فعلیمون رو خوشحال نگه داریم. و یه جا هم میگیم a private client. A private client که در واقع اون مشتری بیشتر به عنوان فرد در نظر گرفته میشه تا یک بیزنس، تا یک شرکت، یک فرد. مثلا there are more than 200 stockbroking firms eager to take on private clients. پس ما مشتری پرایوت وقتی میگیم فرد منظورمون هست، یک نفر تا حالا شرکت. یه جا کلاینت میتونه شرکت باشه، مثلا فلان شرکت مشتری ماست، ولی پرایوت کلاینت اون مشتری فردی هست، نفری. واژه شیشه ما دوستان داونتاون هست. داونتاون خب خودتون میدونین داونتاون مرکز شهر هستش، جایی که اکثر بیزنس ها اینها هستش. خب قیدم هستش، داونتاون قید مکان هستش. مثلا ما میگیم I have to go downtown later. I have to go downtown later یا downtown restaurants. یا اینجا دیگه به عنوان صفت هست بچه ها، دقت کنید. downtown restaurants داره رستوران رو تعریف میکنه، اسم رو داره تعریف کنه، قبل از اسم میاد، یعنی رستورانی که واقع شده در مرکز شهر. A downtown restaurant. Yeah, she works for a law firm in downtown Miami. downtown Miami یعنی چی؟ یعنی تو مرکز میامی. خب واژه بعدی ما لغت dull. dull معناهای زیادی داره. یکی از معانیش برای چیزیه که خیلی کسل کننده و خسته کننده باشه. مثلا میگین life is never dull when Elizabeth is here. یعنی زندگی اصلا خسته و کسل کننده نیست وقتی الیزابت اینجاست. یا مثلا میگیم a dull movie یعنی فیلمی که خیلی خسته کننده است، کسل کننده است. یا it sounded pretty dull to me خیلی برای من کسل کننده بود. یا the weekly meetings tend to be deadly dull. وقتی میگیم deadly یعنی very، یعنی به جای اینکه بگیم very dull بگیم deadly dull یعنی خیلی خیلی خسته کننده. اگه در مورد رنگ و نور و اینجور چیزها باشه، یعنی یک رنگی که روشن نیست یا نوری که روشنایی نداره، کمه، right? مثلا the birds is dull brown and gray in color. حالا مثلا اگه dull brown بگیم یعنی قهوه‌ای که در واقع قهوه روشن نه، قهوه تیره. یا her eyes were dull with dark shadows beneath them.
Her eyes were dull. دیدین برق چشم وقتی صحبت میکنیم؟ حالا اگه اون برقه نباشه، اون چشم اون روشنایی رو نداشته باشه، خیلی بیروح باشه، میگیم dull eyes. یا مثلا the dull afternoon light، یعنی نور بعد از ظهری که روشنایی نداره، اون برایتنس رو نداره و میگیم dull هستش. در مورد آب و هوا، dull به معنای در واقع هوایی هستش که ابریه و روشنایی در آسمون شما نمیتونید ببینید، نور آفتاب رو نمیبینید، میگین که این هوا dull یا گرفته. مثلا dull outside the weather was hazy and dull، یا مثلا a dull sky، آسمون ابری. در مورد درد و اینها، در مورد درد موقعی هستش که شما درد شدیدی تو بدنتون ندارین ولی این درد هم متوقف نمیشه، کم نمیشه ولی خیلی شدید نیست. alright. اون درد رو، اون پین رو میگن dull هستش. اوکی، پس دردی توی بدن، حالا مثلا کمردرد، پادرد، هر چیزی که خیلی شدید نیست ولی متوقف هم نمیشه، یه مدت زمان طولانی طول میکشه که این درده بره. مثلا میگیم a dull ache in her lower back، a dull ache، یا the pain was dull but persistent. اون دردی که داشتم dull بود، یعنی خیلی شدید نبود ولی همینجوری ادامه داشت. واژه بعدی ما، واژه هشتم ما، لغت embarrass هست. embarrass به عنوان فعل یعنی خجالت زده کردن، خجالت کشیدن. مثلا Lori gets embarrassed if we ask her to sing. یعنی لوری اگر ازش بخوایم که آهنگ بخونه خجالت میکشه. gets embarrassed، دقت کنین، gets embarrassed یعنی خجالت زده میشه، خجالت میکشه. He looked embarrassed when I asked him where he'd been. یعنی خجالت کشید وقتی ازش پرسیدم که کجاست. یه سری کالوکیشن کار کنیم. وقتی میگیم خیلی خجالت زده شدم میتونیم از 4 تا قید استفاده کنیم. very deeply, highly و acutely. very deeply, highly and acutely embarrassed یعنی خیلی خجالت زده. Michelle was acutely embarrassed at having to ask for money. از اینکه درخواست پول کرد میشل خیلی خیلی خجالت زده شده بود. یه جا میگیم یه ساختار embarrassed to do something یعنی از انجام کاری خجالت زده شدن. He was embarrassed to admit making a mistake یعنی از این که قبول کرد که اشتباه کرده خجالت زده شد، خجالت کشید. یا embarrassed میگیم about یا at، prepositionش این هستش، embarrassed about یا at. مثلا I felt embarrassed about how untidy the house was یعنی از اینکه خونمون چقدر نامرتب بود واقعا خجالت زده شدم. واژه بعدی ما لغت fair هستش بچه‌ها. fair در واقع اون پول بلیت هواپیما و قطار و اتوبوس و اینها رو میگن fair. مثلا ما میگیم bus، train، air، cab، fare. با اینا همشون fair میاد، پول بلیت هواپیما و اتوبوس و قطار اینها. Airfares have shot up by 20%. Airfare همون پول بلیت هواپیما. یا مثلا ما برای نیم بها میگیم half fare یا full fare. half fare میشه نیم بها، full fare تمام بها یعنی کل پول به صورت کامل. Children under 14 travel half fare. به بچهای زیر 14 سال نیم بها سفر میکنن. و واژه دهم ما لغت former. former بچه‌ها به عنوان صفت، دقت کنید، به عنوان صفت یعنی قبلی. قبلی یعنی چی؟ سابق، همسر سابق، دوست سابق، خونه سابق. alright. مثلا the former Soviet Union، اتحادیه جماهیر شوروی سابق، the former. یا their farm has been reduced to have its former size. reduced to have یعنی نصف شد، نسبت به سایز قبلیش نصف شده بود. یا مثلا میگیم my former husband، شوهر سابقم. former president Clinton، president Clinton سابق، قبلی. right. و یه جا میگیم the former
که توی شرایط فرمال در رایتینگ استفاده میشه. یعنی چی؟ یعنی مثلا شما 2 نفر رو گفتین، 2 تا چیز رو مثال زدین، یا 2 فرد رو، 2 اسم رو، 2 هر چیزی رو، و از the former استفاده میکنین، یعنی قبلی. ببینید مثلا میگین انگلستان و امریکا، بعد یه سری توضیحات رو میگین، بعد به جای اینکه دوباره انگلستان رو استفاده کنین میگین the former. یعنی چی؟ یعنی از اون 2 تایی که نام بردین اولی، the former. alright. مثلا of the 2 possibilities، یعنی از اون 2 تا شرایط موجود، از اون 2 تا امکان موجود. The former seems more likely، اولی به نظر احتمالش بیشتر میاد. The former seems likely. خب این از 10 تا لغت دوستان برای کتاب 4000 لغت که امیدوارم براتون مفید بوده باشه. در پارت بعدی، پارت دوم درس 13 رو قرار هست با هم دیگه کار کنیم. همراه من باشین.